آسیب ببینه اون انبارش به مشکل میشه. سلامت انشالله. ما خوش آمدید. قربون شما سلامت آداب باشین. باستانی عرض کنم که بله از عهد هولاکوخان مغول اقدا خواجه نصیر طوسی، من خودم فرهنگیم، خواجه نصیر طوسی اومده اینجا هم گبر نشین بوده، زردشتی بودن. بعد در یک شب اینا مسلمان شدن و به ازدواج هم در آمدن و عقدار بوده، عقدگاه بوده، حالا شده عقدا. از نظر انار هم که بخوایم بشناسیم، انار تقریبا از آبان شروع میشه به سمت رسیدن میره تا آذر. از همون سلام. میرسیم به این نقطه. شاهکار معماری اینجا. این منطقه رو بهش میگن چی؟ شترخواب، شترخان، شترخون. هر سه تاش درست. شترخواب محل پارکینگ شترها برای کاروان ها. دروازه‌ای که اینجا هستش روش میگن دروازه پشتی. یکی از دروازه های ما. این دروازه مخصوص کاروان ها بوده. بله. که با شتر یا اسب می اومدن داخل، اینجا پارک میکردن شترها رو و حالا استراحت میکردن. بعضا باید میرفتن منزل بعدی که ورزنه اصفهانه از این سمت و خب استراحت میکردن و میرفتن و یه قسمتی هم باری داشتن میبردن کجا؟ توی بافت. دو دهلیز هست اینجا، یعنی یه عین همین اون سمت دیواره. شش ماه اول سال این ور بودن، 6 ماه دوم سال اون طرف بودن، برای اینکه نظافت باید میشده و تغییر نور خورشید. و این دیواری که میبینید شما قسمتی از حصار خواجه نصیرالدین طوسیه که دور شهر کشیده شد. این که میگفتن دیوار خواجه نصیرالدین بس اینه. این قسمتش تاریخ مکتوب داریم از این. توی روایت اصلی عقدا گفته شده و بهش پرداخته شده که ایده کشیدن حصار دور شهر توسط خواجه نصیرالدین داده شده. بسیار عالی. این ساختمون میرسیم به برج دیدبانی. بزرگترین برج دیدبانی عقدا. سازه‌ای که معروف به برج خواجه نعمت. خواجه نعمت یکی از بازرگانای بزرگ عقدایی بوده که احساس نیاز میکنه. چرا؟ چون باید کاروانها رو پایش میکرده توی پهنه بیابون. برای همین درخواست میده به خواجه نصیر و ازش میخواد که یه سازه‌ای براش درست کنه که بتونه دید داشته باشه و بتونه کاروانها رو پایش کنه. خواجه میاد یه همچین برجی رو تو جنوبی ترین قسمت حصار براش میسازه. بله. که بتونه باش دو حرکت بزنه. یک، خواجه نعمت بتونه دیدبانی رو انجام بده و خودش بتونه کاروان‌هایی که از اون ور یا راهزنانی که از اون ور دارن حمله میکنن رو کنترل کنه. بله دیگه. اون سمت میشه اشتکویی که پشت به پشت مربوط به شیراز و از سلام این علیکم. سمت احوال شما. و از این سمت میخوریم به کجا؟ پشت این اشتکو اصفهان. دقیقاً. حمله ها بیشتر آماجش از این سمت ها بوده. بسیار عالی. و از این دروازه ما که میایم بیرون وارد یه پهنه کویر باید تصور کنیم اینجا رو. اینا نبودن دیگه. همش کویر بوده. که ما میرسیم پشت حصار و پشت دروازه شهر. یعنی ما از عقدا اومدیم بیرون الان. برخوشیم. و این چه سازه عجیب غریبیه. برج دیدبانی مونه. و یه سر داخلش میریم. بله حتما. سرتون مراقب باشین. بله بفهمید. سگ اینجاست نترسید. خب این میاد و میره. این چاها فکر کنم بچه داره. بچه داره هی میاد و میره. خب برج خواجه نعمت 3 طبقه برج که از نظر استراتژیک خاص، معماری خاص و یه سری شاهکارهای معماری توی این برج
نهادینه شده. اول اینکه بگم در ابتدا، یعنی در دوره ایلخانی که این اثر به اونجا میرسه، این برج صرفاً برج دیدبانی بوده بله. و سربازایی وارد میشن که چشم قوی داشتن و می اومدن اینجا تقریبا 1 ماه تا 2 ماه میموندن که این چشم به تاریک روشنی اینجا عادت کنه و بتونن دید رو بزنن. اتاقای خوابشون، یعنی یه جوری تاریک خونهشون بوده اینجا، باید تقویت چشمشون. بله، اتاقای خوابشون، بله. آشپزخونهشون، آها. هر 3 طبقه دستشویی دارن آفرین. و در نهایت چاه آب شیرینشون. آره پس این نیازی نداشته کسی بیرون بره. چای آب چاه آب شیرین مصرفی خوردن. حالا این چاه دوباره خودش خاصه. شما 3 متر از دهنه چاه وارد بشین، به این سمت یه دریچه‌ای رو دارین یعنی که از شما داخل چاه؟ آره که شما رو انتقال میده به یه تونل زیرزمینی. این تونل حرکت میکنه زیر بافت قدیم، زیر خونه های مهم، حالا رد میشه، از طریق چاه اونا به اون متصل میشن و میاد و یه جایی تو عقدا بیرون میره، تو یکی از بیابون ها اینجا که کسی نرفته متاسفانه. من خودم 600 متر این مسیر رو رفتم. آفرین. خب طبیعتا اینجا چیز نظامی بوده، به هر حال این یه راهی هم طبیعی این راه فرار بوده که تو جنگ ها بتونن، یعنی راه خروج اضطراری بوده که هست. تو نوشاباد داریم، تو ساوه داریم و جای دیگه هم مشابهش رو داریم ما حتی. این سبکسازی ساز است. این لونه زنبوری ها هم عایق صدا و حرارتن. بله آفرین. هم سازمون رو سبک میکنه. ببین یه قسمت بزرگ که تقریبا 1 2 3 تا خشت باید تو بیاد، اینا اومدن با یه حرکت مربعی خالی نگهش. پس این دیوارهای حائل ما همه دیوارهایی هستن چیزی که الان تو معماری الان مرسومه، حالا بماند انجام میدن آره. یا نمیدن، ولی چقدر خوب که اونا با این طرفند و خودش به تنهایی هر کدوم از این خشتایی که اینجوری گذاشته شده میشه یک ستون و نیرو پخش میشه، نیرویی که از بالا داره رو بنا میاد پخش میشه تو بنا و این خودش میشه یه ویژگی مهم. آفرین. خب باید بریم طبقه 2 مدل دیدبانی رو ببینیم. بفهم. کجا باید بریم؟ از این ور بریم، من نور بندازم. خب داریم میریم طبقه 2. پله های باریک و بلند و مارپیچ. به این پله ها میگن شمشیری. اینجا چی بوده؟ دستشویشون. دستشویشون بوده. این سازوکار رو داشته. این سازوکار خیلی جالبه. یه حالت شوتینگ داره. دقیقاً. مدل اینجوره. یه لوله از سقف حرکت میکنه و میاد پایین. بله. و از هر طبقه متصل میشن به این لوله. این لوله تو دیوار داره میاد. پس اینا تو هر 3 طبقه میتونن همزمان از این سرویس ها استفاده کنن. مشترکی. و در انتها وارد یه اتاقکی میشه که اونجا یه عده آدمایی هستن به اسم والکش با خر میان و یه خورجین های مخصوص این رو تخلیه میکنن و بعدش میره کود عالی میشه و ما هنوز هم از همین سیستم داریم استفاده میکنیم. اتفاقاتی که بعدش میفته. بله. دیدبانی اینجا خاصه. ببینیم اینا میومدن از یه قانون جالبی استفاده میکنن که توی دوربینای عکاسیه به اسم فوکوس چشمی. فوکوس چشمی میاد میگه که اگر شما حالا شکل سادهش دستتون رو اینجوری دایره‌ای بگیرید و توش نگاه کنین، چشم تو نقطه مرکز فوکوس میکنه و میکشه تصویر رو به سمت شما که بهتر بتونین ببینید. پدر من هنوز که هنوزه با این ترفند جدول رو حل میکنه. حروفایی رو که نمیبینه اینجوری انجام میده. اینا هم برگرفته از همونه. ببینید کدوم؟ این حفره تو هر ضلع زاویه‌ای از اینجا که خاص هست یه دونه از این حفره وجود داره. این هم هست که بله. حالا اینی که بسته ما حالت ببینید حالت تلسکوپیه. بله. باز شونده و اینوری تعیین کننده. پرسپکتیو داره. دقیقاً. شما رو میاره توی نقطه فوکوس میکنه. نمونه بارزش اونور که این مدل مسلط میشدن روی این حفره و دید رو انجام میدادن. ببینی توی این طبقه دوم افق بیابون زیر چشم شماست. ثابت.
یعنی ما چه بخوایم چه نخوایم اون فوکوسی که تعیین کرده برامون دقیقاً. مشخص شما میشه. ببینید یعنی اگر این غبار غروب رو نداشته باشیم ما و توی جو صاف هم اینجا دید رو انجام بدیم، یه دکلی رو میبینیم در انتهای دیدمون تو همین مسیر. بله اون دکل کجاست؟ رو کوهپایه اصفهانه. یعنی از اینجا تا ناین 70 کیلومتر، از ناین تا کوهپایه 20 کیلومتر و تقریبا شما 100 کیلومتر رو دارین پوشش میدیم با چشمتون از این نقطه. این اون ویژگیه که داره به شما میده. توی این پهنه بیابون میله هایی رو میزدن، حالا با خشت بله اینا رو درست میکردن که این میله ها تخمین مسافت رو باش میزدن. این میله ها بعد میره توی زبان انگلیسی و مایل رو میسازه. مایل. پس مایل هم مال ما بوده. آفرین. و این مسافت رو تخمین میزدن. سیاهه سپاه رو نگاه میکردن. حرکت سینوسی و آرام روی افق بیابون مربوط بوده به کاروان‌های تجاری. چرا؟ چون شتررو هستن و حرکتشون توی پهنه بیابون سینوسی از این نقطه. سپاه جنگی اصولاً سیاهشون سرعتش سریعه و گرد و خاک دارن. چون سریع حرکت میکنن. اینا متوجه میشدن که این سپاه جنگیه و به زمانی که تشخیص داده میشه سپاه جنگی در حال حرکته، یه پیک از اینجا میرفت پایین و تمامی 16 برجکی که دور این حصار هست رو آماده باش که آماده جنگ یا اتفاقی باشه. یعنی طبق فرمایشات خودت دیدبانی مرکزی بوده اینجا. دقیقاً. یعنی فرماندهی از این نقطه شما تمامی این ضلع و زاویه اقدا و این حصار رو میتونید دید بزنید به راحتی. بسیار. طبقه بالا برای دیدهای نزدیکتره. فرمش و مدل دریچه ها جوری تعیین شده که دیدهای نزدیک و پای برج رو انجام میدادن باشه. اون طبیعتا پرسپکتیوش باید فرق کنه، درسته؟ کمتره و پایین دست رو نگاه میکنه. بریم بالا. چه غروب زیبایی. به به. نزدیک های برج اینجا مشخص میشه و وارد این اتاق میشیم. این اتاق بیتوته بوده، جایی که اگر خان یا تاجر بزرگی برای بازدید میومده اینجا، دعوتش میکردن به این اتاق. میومده اینجا شومینه شاهی و دور هم میشستن. یه ویژگی جالبی که اینجا داره و خیلی جاهای دیگه هم داره به خاطر این مدل تاق‌ها، این صدا و اتصال صدایی که گفتم. اینه. آره. یعنی اگر من از این زه با شما صحبت کنم، شما قرینه این اون بر دیوار صدای من رو اینو من یه بار دیگه شنیده بودم، حتی چون مثلا شما بیشتر اطلاع داری، یعنی ما یه گوشه اینطوری داریم، یعنی این صدا از اینجا میچرخه و این گنبد استریوه. اگه شما برین اونجا وایسین، یعنی گوشتون رو بذارین سمت دیوار، من صحبت کنم. یعنی من باید گوشمو بذارم اینجا. دقیقاً. بذار. واقعا دارم. دوربینم بزنین صدای منو میگیرد. براتی. نه اصلا صدا داره میگه. بذار من دوستان، من میخوام میکروفون رو نزدیک، یعنی به جای گوش من میکروفون اینجاست. بگو حسین جان. صدای منو داری؟ و اگر کسی دور ما باشه یا کنار ما باشه، این صدای من رو حتی نمیشنوه. ولی شما جوری میشنوین که انگار من پشت سرت دارم صحبت. آره خیلی. یه بار دیگه یه جمله بگی. امیدوارم که لذت ببرید از عقلگردی ما. دقیقاً یک کم گوش تو زاویه‌اش عوض می‌کنی دیگه نمی‌شنوی. این زل به اون زل، این زل به این زل. و تماماً این حرکت. بله اینو من یه بار دیگه. این یه شاخصه‌ایه در واقع برای اینکه مشخص کنن کسی که سقف رو اجرا کرده سقف درست اجرا شده. سقف ضربی یا گنبدی شالوده اصلی بناست و باید سقف درست اجرا بشه. استادکارهای قدیمی وقتی سقف رو اجرا می‌کردن، همون وقتی که آخرین آجر رو که قالب خودش هم در می اومده توی این زاویه میذاشتن، میرفتن رو سقف و میدویدن کار خودشون رو نشون بدن. چرا؟ چون سقف‌های گنبدی چفت شوندن و اگر شما درست اجرا کنی، هر چقدر فشار از رو سقفش اعمال کنی، محکم میمونه. چرا؟ چون فشارها میاد توی پایه‌های است.
و برای اینکه این مهندسی دقیق اجرا بشه با این تست استریو، این تست صدایی که گنبد یا استریو را، یعنی مثلا اگه حتی من شنیدم سانتی متر هم این الان من صدای شما رو یه جور دیگه آره. توی وقتایی یه خورده شرایط جو باید آروم‌تر باشه. وقتی من صحبت میکنم اینجا شما یه گوشت کامل بسته میشه و از یه گوشت میفهمی. حتی این اتفاقا میفته. لیفت و رایت میده. دقیقاً. یه صدا قفل میشه و یه صدا رو میشنوی شما. یعنی چپ و راست میده صدا رو دقیقاً. یه فکر میکنی یه صدای از خونه همسایه است یا بغل در میبینی که من به صدا خودتون میترسی. یه همزیستی جالبم داریم اینجا که حالا بعضی زیر گچا رفته، توی خونه ها خیلی بهش نمیپردازن، ولی خب این همزیستی در جریانه. بله. همزیستی چیه؟ ببینید بنای قدیمی که شالودش کاهگله، خب توسط اختلاف اون دمایی که ایجاد میشه میعان داخلش رخ میده و آب اضافی داره این بنا. این رطوبت باید خارج بشه از گل. چجوری خارج میشه؟ از پایین بنا. این رطوبت رو شما نمیبینید و زمانی میبینید که به اشتباه بیان توی مرمت پایین اینجا رو سیمان کنید. اون وقت میبینین که کاهگلتون از پشتش سیمان داره تحلیل میره و داره پوک میشه. این آب اضافی داره بیرون میاد. برای همینه که اکثرا سقف‌ها بازن. آره اینو می‌خواستم بگم، سقف‌ها بازن که باد در جریان باشه و تا طبقات پایین هم در واقع مثل تراسایی که الان برای خونه، یعنی پاسیایی که به نظر میگرفتن. آره. این به خاطر جریان هوا داخل این خونه است و از بین بردن این رطوبت. خب اما یه قسمت هایی این اتفاق نمیفته، نه نور بهش میخوره نه اون هوایی که باید بخوره. چی میشه؟ ملات میاد میشه ساروج، خب و گل. ببینید این گل و خشت آب اضافیش رو میخواد پس بده. به کی میده؟ میده به ساروج. میده به ساروج. ساروج آبخواهه و آب رو به خودش میگیره، خب و تقویت تر میشه، محکمتر میشه. و بعدش ما نی رو داریم. نی جهت فرم دادن این اشکال قوسیه. آره آفرین. و از یه طرفی یه کار دیگه هم میکنه، اون آب اضافی ساروج رو به خودش میگیره و تو فیبراش ذخیره میکنه و در لزوم برمیگردونه. یعنی سیستم برگشت پذیر هست. یعنی اینا با متریالی که حالا شاید متریال بومی، آره یه زندگی ساختن زیر پوستش. نیو نمیدونم ساروج و اینا چه مهندسی دقیقی میشه. آفرین. این زندگی این زیر در جریان تو هر ذل زاویه از. بسیار عالی، خیلی خوب بود این مهندسی ها، شاکر. و باز هم دیوارهای دو پوش، حتی زیر سقف با دو پوش. و یه قسمت هایی رو ما اینجا داریم. الان این جایی که ما داریم راه میریم زیر پامون خالیه. ببینید این قسمت ها خالی هن و بهش میگن کنو یا کنوکاری که میگن از ایناست. اینا توش خالیه، بعضم خاک نرم توشه، بعضم خالیه و یا کوزه خالی داخلش میذارن. چرا کوزه؟ چون همون حالت خالی رو نگه میداره براش. خلای خاصی نمیفته. آره یه خلای خاص. بسیار. ما میریم طبقه بالا، پشت بوم. خب یعنی ما یه مثلا پشت بوم هم داریم. جالبه اینجا. یه هنوزم بلندترین برجه توی. بله. بلندتر از اینجا نداریم. سقف برج خواجه نعمت این دید کامل رو میده، ولی خب اینجا رو زیاد نمی اومدن سربازها چون آسیب پذیریشون بالا میره. یه سری سوراخ‌هایی رو اینجا داریم به اسم سنگ‌انداز. سنگ‌اندازها کارشون این بود که زمانی که مهاجم میرسید پای برج و قصد تخریب پای برج رو داشت، سنگی رو برمی‌داشتن از اینجا مینداختن پایین. این سنگ مماس برج میاد پایین و خیلی جالب صاف تو سرش میخورد. یه بادگیر هم اینجا داره، اما بادگیرش متمایزه با بقیه بادگیرهایی که شما دیدید. اون قسمت چرا اینجوریه؟ نتونستن بادگیر رو بزرگ کنن
یکی اینکه سازه سنگین میشد، دو هم اینکه دید سازه دوباره زیاد میشد. اینه بادگیر الان درسته؟ آره این یکیشه. الان من رو شما باد شمالگان تصور کنید که از این سمت میوزم بله. شمال به جنوب. بله. من حرکت میکنم و میام انحنای این قوس منو میاره تا اینجا. اختلاف فشار منفیه، منو مکش میکنه پایین و من تا کف برج میرم پایین. دیگه اصلا لزومی نداره اون بالا شد. دقیقاً. این خود این انحنا منو پوشش داد. اضافه منو کی میگیره؟ این لبه میگیره. این لبه منو انتقال میده به کجا؟ طبقه پایین پاتون. این برای گرفتن اضافه یعنی از این انحنا بخواد بیاد این لبه اینجا میگیره. دقیقاً. بادگیرای قدیمی مونده درسته اینایی که الان ما بله بله. می‌داریم؟ این بادگیر عمودیه که ما 2 تا داریم از این بادگیرها. حالا اونی که حالا اون گوشه هستش و سیمانی طور شده پشتش و در کنارش یکی از که سبک قدیمیش مونده. بله. بادگیرهای عریض مال منطقه اغدا، اردکان و میبودن و تو یزد بادگیرهای عمودی رو ما زیاد می‌بینیم. بله. خاطر همون تفاوت جغرافیایی. دقیقاً. یه چیزی دیگه هم که قابل گفتنه اینه که این مدل پله‌های شمشیریه که تو منطقه یزد زیاد می‌بینیش. گفتین شمشیری بله. آره گفتم به خاطر چیزی. رفت و آمد تو این پله‌ها مهمه. مدلش اینه که شما باید این مدل تو پله حرکت کنید، نه این مدل. چرا؟ امکان سقوطش تو پله‌ها کم فاصله‌شون ممکنه پشت پاتون بخوره اینجا و برین اینجا. این یک. دو، تو موقع بالا اومدن اینجوری که بیان چندین عضله درگیرن. اما وقتی که اینجوری پایین برین یا اینجوری بالا بیاین یه عضله پشت پا و روی پا میشه پشت و شما رو راحت‌تر و دستتون میتونه حائل دیوار حائل باشه که شما دیوار نیفتین. بذار همین سب بیاین. دقیقاً. حس کنین ببین راحت‌تر بالا پایین میرین. آره. درد پاتون کمتر. آفرین. آفرین. خب الان کم کم دیگه مجدد پله به همین شکلی که حسین جان گفتن داریم میریم پایین. خب اینم دوستمون که فکر کنم بچه داره ما مزاحمش شدیم و آمدیم بیرون از قلعه بسیار زیبا. میرسیم به دالون ها. دالون ها با سابات ها متفاوت ترن. دالون ها ارتفاع سقفشون پایین تره و امکانش هست که یک اتاق از خونه بغلی رو سرش باشه. ساباتا یا دالونا؟ دالونا که داخل این اتاق نماز نمیشه بخونی. چرا؟ چون میگن که روی مسیر و کوچه هستیم و مشاه. آها. و حالت این داره که چیزه و شما اجازه نماز خوندن توی اون اتاق رو ندارین، یعنی قبول نیست احکام شرعیش. سقف دالون ها کوتاه، ممکنه که توی دالون ها خونه باشه، در خونه باز بشه یا در مغازه باز بشه، اما تو سابات ها نه. بله. و به این شکل یه خورده فکر کنم تنگتر هم باشه. تنگتر هم هست. بله بله. و دیواره با دیواره خونه داره میچرخه سقف. آها. متمایز نیست. یعنی اونور دیواره اونور خونه اونور خونه است دیگه. اینم نمونی از اون در باز بودن ها. یه توضیح هم که اینجا هستش من بدم بهتون اینه که خونه های قدیمی اصولاً 3 تا حجاب دارن. حجاب اول کلون های دره که شما رو تفکیک میکنه زن هستین یا مرد هستین. کلون های مردونه زنونه و اگر خانواده میومد کلون مرد.
درب که باز میشه حجاب دوم، دالون ال مانند یا هشتی یا کریاس. یاسه هشتی. هشتی که بهش کریاس هم میگه. دالون ال اجازه نمیده درب که باز میشه حیات رو شما مستقیم ببینید و باید بیان تو این دالون یا الله بگین و برید داخل. دالون از 1 تا 4 تا، یعنی 4 تا ال ممکنه باشه که توی خونه توی یزده و دیگه واقعا از وسط دیگه خسته میشین برید تو خونه. برگردید. این خونه جزو خونه‌هاییه که تقریبا فکر کنم 2 تا ال داشته باشه. این کم و زیاد بودنش بسته به خونه است. مدل خونه سازشون بستگی داشته. حجاب سوم میشه که خونه‌های قدیمی هیچ کدوم به سمت کوچه پنجره ندارن. به هیچ عنوان. این برمیگرده به معماری درونگرایانه‌ای که داشتن و معتقد بودن تمامی اتفاقات خونه باید بیاد تو حیاط مرکزی و اونجا بمونه. بین خودشون. حتی پی دیوارهایی که هستش به کوچه تقریبا 3 متر تا 2 متر. یعنی پیام سنگینه. چون صدا انتقال پیدا نکنه و از نظر چیز. حالا یه چیز جالب که شاید باشه براتون بگم، از نظر همین پیام اندازش برمیگرده به اختلاف دما و اون معمار که تشخیص میده این رو. چجوریه کارش؟ اختلاف دما توی تا کویر زیاده. شما شب رو همین الان رو تصور کنین، این خنکی هوا میخوره به دیوار بیرونی، خنکی حرکت میکنه و میاد داخل، داره توی این خشت و این گل که کار گل اصلا انتقال حرارته، حرکتش رو انجام میده میاد جلو. روز داره اینجا تغییر میکنه، یعنی شب داره به روز تبدیل میشه. تقریبا توی ساعتهای 3 ظهر این خنکی رسیده به دیواره داخلی خونه و بهش میگن اصطلاحاً جسم خونه خنکه. این میشه که توی ساعت 3 ظهر این میشه که شما توی ساعت 3 ظهر اتاقتون خنکه. اتاقهای خونه‌های قدیم. این به خاطر اینه. حالا روز شده، ساعت 3 ظهر، داره آفتاب میخوره توی سینه دیوار، حرارت داره میاد تو، میاد داخل، روز تبدیل شده به شب، تقریبا ساعتهای 2 شب الان. اون حرارتی که 3 ظهر خورده الان توی اتاق شماست. این میشده که با یه علایالدین یا با یه شمع اتاقشون رو گرم می‌داشتن. چرا؟ چون جسم خونه گرم بوده. بسیار عالی. اینم عالی بود. مدل معماری و دمای بیرون. میرسیم به این قسمت که یه رسم قدیمی روی دیوار داره. بله. این الان ثابته یا دالونه؟ این تاقه. آها. سقف رو نگاه کنی. من نور رو بگیرم براتون. میبینی؟ این برگرفته از یه رسم قدیمیه. این که گل گل ها روی دیوار. مراسم عروس کشونی ما 2 مرحله داره. مرحله اول که بهتون نشون میدیم. بله. مرحله دوم کاروان عروسه که حرکت میکنه و میاد توی این مسیر عبور میکنه. دخترای مجرد این خانواده ته این کاروانه و توی کاسه دارن گل هم میزنن. و وقتی میرسن زیر این تاق‌ها این گل رو پرت میکنن زیر سقف. معتقدن اگه گل گرفت بختشون بازه. اگه نگرفت که اصولا هم نمیگرفت میخورد تو صورت خودشون. یعنی این شانس رو ندارن این سال. دوباره باید امتحان کنن. اینطوری بگیم بهتره. مثلا دوباره امتحان بعدی. آره. چون ببین واقعا همش ریخته، خیلی زدن تا این مشخص تعداد زیادی بوده. حالا خیلی چسبیده. آره. این جزء رسم قدیمی بوده. آره. قشنگ این رسم رسومات واقعا الان صرف نظر از این که چقدر درسته یا چقدر نه ولی زیباست. بله اومدیم و میرسیم مجدد به کلک. پس اینجا هم یه محله دیگه. ما 3 تا محله رو دیدیم. دیگه وارد شدیم ما مثلا. از یه محله دیگه داریم عبور میکنیم. به محضی که کلک رو دیدیم میدونیم که وارد یه محله دیگه. آره میگیم ای کلک تو محله دیگه هستی یا. میام داخل این کوچه یه چیز جالب رو نشونتون بدم. آقا یه چیزی همه چیزش جالب بود. این دیگه خیلی جالب میشه. فاینالش. این که بدونین
میرزا رضا کرمانی خونش اینجا بوده. بله. آفرین. خونه میرزا رضا کرمانی. میرزا رضا کرمانی فرزند ملا حسین عقدایی که به واسطه کار پدر که تجارت پارچه با کرمان بوده به کرمانی ها ملقب شدن. کرمان بزرگ شد میرزا و بعد اومد اینجا ساکن شدن و چه اتفاقی افتاد؟ از اینجا رفت و ناصرالدین شاه رو کشت. دقیقا من خواستم تاکید کنم ما درباره میرزا رضا کرمانی داریم صحبت می‌کنیم که قاتل ناصرالدین شاه. بله. و در انتها که اون اتفاق افتاد و اعدام شد، خانواده‌اش از اینجا رفتن و کلید خونه رو دادن خانواده امیری ها که همسرشون بودن. و گفتن اگر ما برگشتیم که این خونه تحویل میگیریم ازتون، ولی اگر برنگشتیم این خونه باشه برای شما. که از اون سال تا الان هیچ کسی از اون خاندان برنگشت و هیچ کسی هم نمیدونه کجاست و چی شدن. و یه عده از این کرمانی ها مشتق شدن و فامیلشون شد شاه شکار که تو کرمان هستن. خانواده شاه شکار برمیگردن به این خانواده کرمانی هایی که یعنی این در الان باز نشده اصلا یا نه؟ این خونه یک بار من خودم که اینجایی هستم توش رو دیدم و هیچ وقت درش باز نشد که ببینم. الان فعلا که الان اون خانواده فکر نکنم باشن خانواده هم یه منظور که کسی مسئولیتی نه این خراب بشه دیگه. آره خودشون مربوطه که درست کنن و بازسازی کنن یا این خود چیز بذارن. شخص میراث هم در واقع چون واقعا یه خونه‌ای که ولی تاریخ دیگه. تاریخ محتواش ما زیاد کاری نداریم ولی تاریخه. و این در چوبیا دوباره. به چقدر زیبا. و این در چوبی. کلون ها طرح انار هستن. اگه توجه کنید. این فرم برش سر اناره. از زاویه بالا اگه نگاه کنید این تصویر رو می‌بینید شما. آره. دونه ها و این پیایی که سفید رنگی داره. بسیار عالی. ما داریم کم کم به انتهای بازار میرسیم. یعنی تمامی اینجا مسقف بوده تا انتهایی که وجود داره. سلام. درود بر شما. سلام. ما الان اومدیم مجدد از حصار بیرون. بله. سازه‌ای که بیرون از حصاره و چشمگیره آبانبار فاطمه خان. فاطمه خان یکی از دخترای خان قاجاری اینجا بوده که بسیار ثروتمند بوده و پولش رو صرف دختران و زنانی میکرده که سرپرست خانواده بودن و خب شوهرهاشون توی جنگ ها از بین رفته بودن. بله. و در انتهای عمرش میاد هزینه ای رو میده برای ساخت بزرگترین آبانبار. میگه بزرگترین آبانبار شهر رو بسازین بیرون از حصار شهر و بکنیدش وقف رهگذری. آفرین. و این بلند بله. بوده. این سازه ساخته میشه که میشه بزرگترین آبانبار عقدا بیرون از حصار شهر و صرفاً برای رهگذرینی که از این بیرون عبور میکرد. واقعا عظمتی داره. و اون گوشه بالا کدوم؟ قلعه شمشیرخان رو میبینید. قلعه محمد تقی خان که به قلعه شمشیرخان هم قلعه شمشیرخان. بسیار عالی. یه قلعه حکومتیه مربوط به یکی از خانهای اینجا بوده که توی اون دوره عقدا رو زیر نظر داشت. خیلی هم بلنده. بله. یعنی همون فکر کنم ببین همون یخچال میشه دیگه. تقریبا. یعنی شما الان تو تابستون هم یخچال‌ها دوباره چند درجه خنک‌ترن. آره دیگه. تا آبانبار. ولی خب این طبیعی و بسیار گوارا یخچال بوی یخچال و مواد غذایی داخلی. بسیار عالی. خیلی زیبا بود. جای این شهر خونه و این سرتاپی‌ها و این ورودی هایی که به قول حسین جان انواع حجابا از اول شروع شد. اینجا میرسیم به آب صدای آب رو داریم میشنویم. میرسیم به قنات. آها.
قوی ترین و قدیمی ترین قنات موجود توی اقدا این قناته. الان با این باغ‌هایی که دیدیم و اینا سال پیش میاد دقیقاً اینا با این آبش آبیاری میشه. بله. به این شکل. به. آبی هم میاد. شاید بگیم به خودتون که چرا اینقدر آب باید از مظهر قنات بیاد بیرون. واقعا چیه داستانش؟ در صورتی که اینجا نیست. یه چاه عمیقی حفر شده که آب قنات میریزه داخل و از اونجا پمپ میشه منتقل میشه بالا. الان بیان یه خورده بیان جلوتر حس گرما رو میفهمید. میبینی؟ این ویژگی آب قناته. خنک نیست. وقتی دمای بیرون خنک میشه آب گرم میشه. آفرین. و وقتی دمای بیرون گرمه آب خنک میشه. این حس لمسی شماست. حتی دستم توش کنی گرمه. حسونو گرما به دست. آره دیگه نسبت به ویژگی آب قنات. محیط هم الان سرد شبای خرید. حتی توی زمستان اگه بیان اینجا بخار رو میبینید داره از این آب میاد بیرون. فکر آب جوش داره میاد بیرون. خیلی اعجاب انگیزه جالبه. بله. پس آب در واقع این آب باغای در واقع میاد واقعا 5 هکتار باغ انار اینجا رو این آب خط پیشش قرار داره. بهش میگن قنات خودپا. همیشه رو پای خودش بوده و قنات خودپا. بله. این سازه معروفه به مسجد صلیب. مسجد صلیب. صلیب. گفته شده این سازه و یکی دیگه که مسجد هولاکوخان نام داره هولاکوخان مغول ساخته اینجا. و اگه شما تصویر هوایی این سازه رو ببینید شکل صلیبه. شکل صلیبی که روی زمین افتاده. و این ساختارها بعدا بهش گفتن ساختارهای چلیپا. یا صلیب گونه. الان که داریم نگاه میکنیم طبیعتا اون بال صلیب دقیقا اینجوری و بدنه کشیده پایینش که از بالا بهتر دیده میشه. میریم سمت اقامتگاه. بله بفهم. آقا درود بر شما. خسته نباشی. بفرمایید. با همینجا چیکار میکنی؟ به به به. تنوره زغالی محلی شاتران اومده. به به. تنور یعنی منبع گرماییتون هم با زغال آره؟ بله بله. بسیار عالی. خودشون نون خونه بندی برای. به به.
آبم میزنی که بچسبه. اولی رو رفت داخل ده. به شبکه مسافر داریم. وقت خود مسافرم میاریم اول ایشون آموزش بهش میده. جدا؟ بله. یه مسافری هست که دوست داره تجربه کنه. حتما آره خیلی ها. بعد حتی مسافرهای هستن که میان فقط به خاطر هم. آره دوست اصلا برام جو فلسفه اصلا بونگردی ها همینه. تجربه میکنن چیزی خیلی بله. کارهای سنتی صرف اقامت نیست. صرف اینکه شما بیاین فقط یه جد. پس شما این فرصت رو در اختیارشون میذارید. قطعاً. بسیار عالی، بسیار عالی. خیلی هم داشتیم این مورد اومدن تجربه اصلا حال قشنگی هم داره. خیلی هم بازخورد خیلی مثبتی داشت. نون یک غذاییه که هر سفره هر قوم و هر ایل و هر کسی به حال نون هست و این طریقه درست کردنش برای همه جالبه. اینم سومی از این نون. خدا دوست داره. خوب به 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 بسیار عالی. عقدا از نظر بافت سنتیش خب برمیگرده، البته روایات مختلفه، سابقه بسیار دیرینه‌ای داره و چند تا روایت شده در مورد عقدا که یکیش برمیگرده به دوران یزدگرد فکر کنم سوم بوده که 3 تا از سرداران خودش را، یکی به نام میبودار، یکی به نام عقدار و یکی به نام بیدار، مأمور میکنه که برن در یک منطقه و به قول من رو زمینه آبادی و مسکن و اینا فراهم بکنن. اونی که میاد عقدار در منطقه عقدا، بیدار در منطقه بیده است که مربوط به میبوده و یکی هم میبودار که به قول معروف خود میبوده. این چیزی که از تاریخ عقدا ما میدونیم و آثار باستانی هم داره که بیانگر اینه که عقدا خدمت بسیار بالایی داره. مثلا ما مسجد هلاکوخان داریم. خب هلاکوخان مربوط به دوران مغول و اینا میشه. بله. خب این برمیگرده قبل از اسلام. لهجه اینجا با مرکز استان فرق میکنه؟ بله خیلی فرق میکنه. چجوریه مثلا چند نمونه من بگی؟ مثلا اختلافای کلمه ای مثلا همون شمتر و یزدی. بله بعضی کلمات و واژه‌ای که مثلا به فرض ما به کار میبریم در صورتی که مثلا توی از این واژه بگی کسی متوجه نمیشه. مثلا همین فرمایش عزیزمون که یز مثلا میگن ربک، ما میگم شنتر. حالا شنتر چیه؟ از این سوسماروگای مارمولک به قول خودمون. مثلا این خود دردم میگه مول، این قسمت مول میگم بشن مول. بشن این بشن پس مول. یا مثلا کلمه خیلی کم، مثلا حالا نمیگن نه، اون زمان میگفتن که ایت تیریشوک، اوستایی هستن. بله ایت تیریشوک، دوباره کمترش ایت سیروک، این یعنی چی؟ یعنی خیلی کمتر. مثلا به فرض یک حبه قم، یک دقیقه قم دیگه چی بود، مثلا میگفتن ایت سیروک قم بده من. ایت تیریشوک یعنی کمتر از اون. هنوز یک عبارت دیگه هم هست، مثلا میگن کم باشه میگن ایخوک. یعنی کم. اشتباه میکنم فکر میکنم به همون واژه‌ای بودی که زرتشتیان استفاده می‌کردن. بله. ولی میشه یاد کنیم کلمات و آواشناسیش اوستاییه. بله خیلی قشنگ. درسته؟ بله. مثلا یک چیزی میخوام بگم بزرگه میگم لوک. لوک.
گاهی وقتم آه. اصلا آخر میگیره بعضیش، مثلا گفتم انجیر یخوگ. آها. یخوگ او گرفتنش کوچیک کردنش. بعد کشاورزی اینجا از قدیم فقط انار بوده یا نه؟ انار از نه. قبل بوده یا نه؟ انار از قبل بوده، مون تا در کنارش مثلا میبینی باغ اناره، میبینی یکی درخت انجیر هم داخلش هست، میبینی درخت توت هم داره، درخت آلوچه هم هست، درخت بادوم هم هست. منتها اون محصول اصلی که بیشتر مردم باش سر و کار دارن و وسیله رزق و روزشون بوده و از اون درآمد کسب میکردن انار بوده که اونم متاسفانه خب قبلا این باغات اناری که بود وسیله معاش و کسب روزیشون بود. بنده خدا صبح ظهر شب بالاخره تو این باغ دا زحمت میکشی کار میکه و انار اقدان تو دنیا مثل مانند نشده. قدیم دو تا مسئله ما داشتیم، یکی مسئله آرامش بود، یکی آسایش بود. آسایش بسیار پایین بود، یعنی امکاناتی که مردم زندگیشون اداره بکنن، معیشتشون، آرامشی که تو ما بود هرگز الان نیست. مریضی ها به مراتب کمتر. اصلا ما بچه بودیم اصلا مثلا اگه یه پیرمرد 80 ساله میگفتن همه تعجب میکنیم سکته کرده، در صورتی که الان میبینی بچه 10 ساله جوون 17 ساله هم زم. بله اینا نبود. بنده خدا قدیم میگفت فلانی که میگفت این پسر عمه پسر خاله پسر دایی مادرمه، یعنی اولا میشناختم. بله میشناختم. حالا من خودم بگم مثلا به فرض پسر داداشم نوش پسرش ببینم نمیشناسم. خب اینا دیگه متاسفانه خب همین دوره هم دیگه بودن، خودش بالاخره اون سلفت میاره. صحبتای رو پشت بوم شبا بله که میخوابیدن خانواده کنار هم دیگه رو پشت بوم میخوابیدن همه. بله. اون صحبتایی که با هم میکردن اون بالا، شب نشینایی که رو پشت بوم داشتن، اون خودش اصلا دنیایی. ما خودمون یادمونه. زهاب می‌بردن جالب بالا. شد اینجا شب نشینی ها رو پشت بوم بود. ببین معمولا همین گوشتی که میگم کم میگرفتن، زور کسی نهاری چیزی درست نمیکرد. زور با یک سه همین نونی مثلا روغنی نمیدونم ماستی کشتی بالاخره این آب گوشت معمولا شب درست میکرد. شب یعنی غذای شب براشون. معمولا تابستون هم که میشو همه میرفتن پشت بوم. این غذا که میمدن بالی پشت بوم همه داشتیم همدیگه رو میدیدیم. یعنی شاید 20 خونه‌وار همدیگه رو میدیدیم پشت بوم هم وصل به قول معروف این آب گوشته و گوشت کوبیده و بعدش هم همه با هم داشتن صحبت میکردن. من دقت کردم تو معماری پشت بوم‌ها با هم دیگه راه داشتن. بله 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 نشون میداد که خیلی راحت بله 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 ساری بله دیواری ولی حالا حالا همه ساختن متاسفانه بله باشن حق هم داشته باشن، من کاری ندارم، ولی این دنبال اینم نیستم که چرا اون بهتر بود الان چیز نیست. ولی خب خودتون مثلا فکر کنید چیه حالا یه علتش علت اقتصادی، حالا گرفتاریایی که وجود داره اینا. ولی باز میشه رسید به اون جایی که به هر حال یه سری سنت‌ها رو حفظش کرد و ادامهش. متاسفانه اونایی که به قول معروف بانی و مسئول این کارن تو این زمینه خیلی کوتاهی کردن. آفرین. یعنی این بافتای قدیمی اگر حفظ میشد قطعا از نظر مادی، از نظر درآمدی، الان ما خیلی ساختمون ها داریم که قبلا وقتی نگاه میکردیم واقعا عجیب بود، ولی همه اینا از بین رفته، نابود شده. یکی همین معماریه، یعنی معماری ما از بین رفت. مثلا اگه این پشت بومایی که میگم هم دیگه راه داشت، شما خود به خود میومدین گفت که آقا من یعنی باید ارتباط برقرار بله با بله همسایه. بله. ولی وقتی یه دیوار باشه میگم خب شاید دوست نداشته باشه. درست. یعنی به نکته خوبی اشاره کردی. حالا اینو میخوام بیشتر کنم به حالا فعالیتی که مثلا جوانای منطقه مثل آقای ابراهیم‌زاده، مثل دوستان یه آغاز کردن، مثلا اقامتگاه بومگردی اومدن دوباره همون فضاها رو بازسازی کردن، فضاهای قدیمی رو بازسازی کردن. این
همنشینیه با همنشینیه، این یه موردیه که من فکر کنم داره جواب میده. کار بسیار قشنگ و زیبایی که انجام دادن همین بومگردیه. یعنی اگر این کار من به نظر 30 سال پیش انجام شده بود قطعا این بافتای قدیمی از بین نمیره. آیا داریم تاثیر گذاشته این تو چیزا به دیگران؟ بله، الان مثلا من یه خونه قدیمی داشتم که مال پدرم بوده. خب این خونه داشته خراب می شده، ولی به واسطه اینکه دیدم دیگران این کار را انجام دادن، بافت سنتی را زنده کردن و باعث شده که توریست بیا، الان این انگیزه در من ایجاد شده که منم بیام چه کار بکنم، این خونه قدیمی را به سبک قدیم درست کنم. به واسطه شغل پدر دیگه ما مهاجرت کرده بودیم، رفتیم سمت اصفهان و ما تابستونا همیشه عقدا بودیم. یعنی اینکه روز اولی که مدرسه تعطیل میشد، به خاطر اینکه مادر پدرم عقدایی بودن، مادر پدرشون عقدا بود، ما رو میآوردن عقدا. و اینکه واقعا من اینجا میفهمیدم بازی کردن و زندگی کردن یعنی چی. یعنی اینکه با پسر دایا و پسر عمه و پسر خالا همه با هم بوده و هیچ وقت این خاطره کودکی من هیچ وقت یادم نمیاد، چون اونجا نمیتونستم کودکی بکنم. اونجا توی اون آپارتمان تو خونه کودکی اونجوری دوستم نداشتم و اینکه همیشه تو فکر من بود که شایدم بقیه هم اینجوری فکر میکردن، پسر خالا و پسر دایی ها اونم همینجوری فکر میکردن، مثل من فکر میکردن و همیشه تو فکر من بود که من چرا عقدا زندگی نکنم، چرا اونجایی اینقدر دوست دارم، انتظار میکشم مثلا تابستون بیاد. من کل انتظاری که میکشیدم تو کل مدرسه این بود که نوروز بشه، مثلا 7 روز شماری میکردم برای رسیدن به تابستون. شما هم داشتیم. ما روز شماری داشتیم برای افغان. و چقدر جالب، من چقدر جالب شد الان داستانی که داری تعریف می‌کنی اصلا هیچ چیز اقتصادی توش نبوده که من بیام مثلا یه اقامتگاه چیز باشم، مثلا بیشتر همون که آقا پسر دایی‌ها دیدم فلان دیدم، یعنی بیشتر اون ایرانی بازیه بود در واقع. دقیقاً من دوست داشتم اینا دور هم باشیم. من عاشق اینم که با اتوبوس با فامیلام برم مسافرت، یعنی که آرزوام اینه جمع خانوادگی. شاید این حسم برای اونها باشه ولی تو من خیلی زیاده. و اینکه من تصمیم گرفتم که با آقای امامی که مثل برادرمه، یعنی که در حد برادره، با هم دیگه بیام اینجا شروع بکنم. ما آقای امامی رو تو جمع نداریم. نه متاسفانه شیفت دارم. در واقع شغل اصلیش پرستاریه. خب به حال یادی کردیم. بله بفرمایید. اینکه اینجا رو شروع کردم و کلا مهمون بازی و مهمون نوازی اینا من دوست دارم، یعنی که تو جمع بودن و اینا جزء علایق من. و اینجوری شد که اومدم اینجا رو شروع کردم. آقا بهرام دیگه زحمتش دادن دیگه. نه خیلی نکته جالبی گفتی. من هرچی دقت کردم گفتی که می‌خواستم بشنوم که مثلا من فلان شغل رو چیز کردم، دیدم سود و زیانش اینطوریه، اومدم این فکر کردم. یعنی شما بیشتر به همون دوره هم بودنا رو چیز بکردی، حالا گفتی آقا یه بیسش میتونه مثلا راست حسینی من اومدم پیش پسر داییام باشه. اقامتگاه. آره من کلا علاقه دارم، دوست دارم پیش. لحاظ اقتصادی خیلی چیز نیست. شما توی شهرهای بزرگ خیلی راحت‌تر میشه مثلا درآمدهای بهتری داشت. بعد کلا اقامتگاه داری، من همیشه گفتم این کار دلیه، خیلی اون چیزی نیست مثلا فکر کنی مثلا خیلی درآمد زیاد داره، بیشتر دلیه به نظرم. حالا این سال پیش میاد که مثلا بین تو این کار مثلا هتل و اقامتگاه بومگردی، اقامتگاه سنتی، چرا هتل نزدی؟ مثلا هتل اصلا ببین هتل اصلا با اقامتگاه قابل مقایسه نیست، اصلا هیچ ربطی به هم نداره. هتل جایی که مسافر میره شب فقط بخوابه. شما توی هتل که شاید 50 تا اتاق داشته باشه، نمیدونید که اتاق بغلیتون کی توشه.
منتها اینجا اصلا رسالتش اینه که مسافرها رو بیاره دور هم، بیاره همیشه که مثلا میز هم نشینیه، بیان با هم آشنا بشن، بیان با هم نون توی تنور مثلا بزنن، بیان با شهرهای همدیگه. ما اتفاقا همین پریشب مسافر داشتیم، یکی از شاهرود بود، اون یکی از همدان بودن. اینا داشتن در مورد غذایی هم با هم صحبت می‌کردن، در مورد مثلا لهجه‌ای هم با هم صحبت می‌کردن و اینا با هم دوست شدن. می‌دونید اینه که این فرق اصلیش مطمئنا شما برید توی هتل شاید امکاناتش بیشتر باشه، شاید مثلا ولی این ولی اینو شما هیچ وقت توی هتل ندارید. این جو و این که بیاین روی پشت بوم بشینید با هم صحبت کنید، مثلا این چیزا رو هیچ وقت شما تو هتل ندارید. من دقت کردم، حالا این افتخار آشنایی ما یه سال بیش از یه سال هم یادمون چه شما چه عادی چه دوستانی که خیلی هم سعی دارید که مثلا بشناسونین عقدا رو. 100%. من با اینکه اسلامی آره با همین دیدگاه شما میتونید بگید آقا بیا با مسابقه هر جا دوست داره بره دیگه، راهباز و جاده هم دراز دوست داره، خیلی دوست داریم بشناسین. حالا با از لیدرهای محلی کمک می‌گیرید یا دوستاتون کمک می‌گیرید که حتما عقدا رو معرفی کنید، تاریخش رو بگید، سنتش رو بگید. و این نسبت به این که مثلا با این سن سالی که دارید خیلی خیلی جالبه، خیلی یک تعصبی پشتشه که تعصب ایرانی پشتشه. بفهم اینی که حتی مسافر وقتی میاد، خب ما لیدر داریم، لیدر محلی که خیلی مسلطه به تاریخ عقدا، آقای حسین کریم زاده. 100% مثلا پیشنهاد میکنم که شما برید چیز کنید با حسین آقا یه تور برید کل شهر رو کامل براتون توضیح. من اصرار دارم حتی اگه مثلا مسافر نخواد چیز داشته باشه، میگم که بیا بریم، حالا تا اینجا اومدی، این همه راه اومدی، یه شب هم خوابیدی، بیا بریم مثلا توی همین میدونه کنارم شروع میکنم براش تاریخچه رو شروع میکنم به گفتن، میگم که خودش علاقه مند میشه، اون دیگه میاد منو میکشونه که مثلا این دارم برام توضیح بده. کلا بومگردی، منظور از بومگردی اینه که با سنت و فرهنگ اون منطقه آدم آشنا بشن، یعنی حالا و این تبادل اطلاعاته که آدم ها رو میکشه دور هم. و اینجا به نظر من این اقامتگاه بومگردی نسبت به هتل های اطرافی که هست به نظر رونق بیشتری داره، استقبال بیشتر. شاید صنعت موفقی نیست کلا صنعت گردشگری تو ایران، ولی اقامتگاه ما فکر میکنم که تو سطح خودش بالاتره. اونم برمیگرده به اخلاقیات میزبان. 100%. همون بحث جنبه دوستبازی میشه دیگه. یک نفری که میاد اینجا یک بار میاد بره این ساختمون، یک بار میاد بره کنه، دفعه دوم میاد بره دوستاش. یعنی که من به برام جون گفتم تمام آدمایی که دارن اینجا میان، حالا چون بیشتر خدمت برام جون به خاطر روی خوش تو، به خاطر اخلاق تو، به خاطر رفتار تو، گفتم آقا این تمام این تشکیلات 40% 30% هم نمیشه، من میگم مثلا 80% اون اخلاق است، اون رفتار است. حالا دو تا چیزم کم باشه یادشگر میگه آقا بیخیال میشش که ولی اینجا صفا کردیم حالمون خوب شد اینا. و حسین آقا که بیشتر با مسافرها بیشتر در ارتباط اینا، نظر معمولا آدمای مختلفی می‌بینید دیگه، یکی از شمال اومده، یکی از جنوب اومده، برداشتشون استقبالشون چجوری از اردن؟ اونایی که میان اینجا خب بک‌گراند خاصی تو ذهنشون نیست تو مرحله اول، و فکر میکنن اینجا مثل یزد میمونه، ولی وقتی میچرخیم توش و میگردیم دیرینه، سنت، رسم، رسوم و اون ساختارها رو میبینن، یه جور دیگه ای
سر کیف میان و حتی خیلی هاشون وقتی میرن مجدد یزد و بر میگردن میگن که ما حال هوای اینجا رو بیشتر دوست داشتیم، اصالت اینجا بیشتره، دست نخوردگی اینجا بیشتره و همین باعث میشه که ما یه خود به خودمون ببالیم از این تاریخ و دیرینه‌ای که داریم تو اینجا و همین باعث میشه که قدرتمندتر بپردازیم به عقدا و حالا حفظش کنیم، داستاناشو بدونیم و بریم سراغش. توی مراسم عروسی یه رسم قدیمی وجود داشت که حالا تو 2 مرحله انجام میشه. مرحله اول این بود که مکان مراسم باید انتخاب بشه برای عقد یا ازدواج یا عروسی یا هر چیزی که بوده. بله. توی گذشته اون خانواده هایی که حالا درآمد آنچنان نداشتن، فقیرتر بودن، می اومدن به این خانواده های متولد یا پولدار به اصطلاح درخواست میدادن که آقا امکان هست که مراسم ازدواج بچه‌هامون رو داخل خونه شما بگیریم و یه سری آبروداری کنیم. بله. و توی 99% مواقع قبول میشده این موضوع توسط این صاحب خونه ها و میگفتن اشکال نداره و می اومدن مراسم رو اینجا میگرفتن. حتی صاحب خونه شام، نهار یا هر چی بوده رو تقبل میکرده و میداده این و در واقع میشه گفت که قبول این درخواست نشونگر سفره‌دار بودن صاحب خونه است و این مهمه. بله. و وقتی مراسم انجام میشد و میخواستن از اینجا برن، یه تخم مرغ میدادن دست عروس و یه تخم مرغ دست داماد، وای میسادن و اینو پرت میکردن سمت دیوار شاهنشین یا صوفه. اون قسمت ما اون لکه هایی که میبینین، حالا بچه ها نیومدن کاورش کنن که مشخص باشه این رسم قدیم. بله. این لکه هایی که الان روی این دیوار هست مربوط به تقریبا میشه گفت 100 سال پیش و این رسم و رسومیه که تو عقدا بود. تخم مرغ رو میزدن و این تخم مرغ چشم و نظرشون بوده. و خب صاحب خونم اعتراضی نداشته که چرا دارین دیوار خونه منو کثیف میکنی. چرا؟ چون هر چقدر این لکه ها بیشتر باشه، اگر مهمان دیگری وارد این خونه بشه و نگاش بیفته به اینجا، میفهمه که این صاحب خونه سفره‌داره و آدم معتبریه. نشان از سخاوت و دستگیر بودن طرف. رسم زیبایی. و خب این لکه ها از گذشته تا کنون روی این دیوارها موندن و توی همه خونه های عقدایی هم که برین، خونه هایی که حالا خورده عیون نشین تر بودن، این لکه ها رو روی این دیوارهاشون وقتی آدم نمیدونه این سوال پیش میاد، تو روز بهتر دیده میشه که این لکه ها چیه، نمیتونستن بگیرن اینا و چه حکایت جالبی داره.